This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 34. این مال من است، ولی مال شما کجاست؟ این مال من است، ولی مال شما کجاست؟ آن خانه بزرگ هنوز مال آنهاست. آن خانه بزرگ هنوز مال آنهاست. آن خانه بزرگ هنوز مال ایشان است. آن خانه بزرگ هنوز مال ایشان است. چی مال اوست؟ چی مال اوست؟ این کتاب دیروز مال تو بود، ولی حالا مال اوست. این کتاب دیروز مال تو بود، ولی حالا مال اوست. این کشور همیشه مال ماست. این کشور همیشه مال ماست. همه چیزهای خوب مال شهر شماست. همه چیزهای خوب مال شهر شماست. تمام چیزهای خوب مال شهر شماست. تمام چیزهای خوب مال شهر شماست. این هلوهای زرد مال باغ علی اند. این هلوهای زرد مال باغ علی اند. این هلوهای زرد مال باغ علی است. این هلوهای زرد مال باغ علی است. آن لباس آبی مال ایران است. آن لباس آبی مال ایران است. مال من مال شماست و مال او مال بچه هاست. مال من مال شماست و مال او مال بچه هاست. این کفش های خیلی سبک مال کیند؟ این کفش های خیلی سبک مال کیند؟ این کفش های خیلی سبک مال کی هستند؟ این کفش های خیلی سبک مال کی هستند؟ این چای مال کیست؟ این چای مال کیست؟ سیما خواهر کیست؟ سیما خواهر کیست؟ این بچه ها مال ما هستند. این بچه ها مال ما هستند. آن صندلی سیاه مال اوست. آن صندلی سیاه مال اوست.